رفقا سلام. تو این ویدیو قراره با هم دیگه یک سری دیگه از آموزش‌های راجع به کار با دیار خدمتتون عرض کنم. تو این ویدیو ما پارامترخوانی حرفه‌ای رو به صورت تخصصی و با دقت و مفصل خدمتتون عرض کردم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. می‌خوایم ببینیم هر پارامتری چه اطلاعاتی به ما میده و چه استفاده‌ای میشه کرد. اولی که خودرو رو انتخاب می‌کنیم، قسمت A بیابی. حالا خودرو 405 هستش، ایران خودرو 405. موتور رو میخوایم بررسی کنیم، میتونیم روی تشخیص خودکار بزنیم، خودکار پیدا کنه. البته این خودرو مدلش S2000 از ساژن. حالا من تشخیص خودکار رو میزنم. چند لحظه صبر میکنید ببینید ECU S2000 تشخیص. نکته که باید اول بدونید اینه که سویچ باید حتما باز باشه تا دستگاه وصل شه، دستگاه دیاد به خودرو وصل. قرار پس ما تو این ویدیو فقط پارامترها رو بررسی کنیم. روی پارامترها میریم، انتخاب میکنیم و هر پارامتری رو که توی دستگاه میبینیم بررسی میکنیم. قبلش من خودرو رو روشن میکنم که بعضی از پارامترهایی که در حالت خاموش غیر فعالن فعال شد. خب اولین پارامتری که میبینیم دور موتور هستش. اگه دقت کنید دور موتور این خودرو نزدیک 700 هستش. هر خودرویی بر حسب استراتژی ECU دور موتور متفاوتی داره. اما اگر دور موتور 750 بود استانداردش، باید نهایتا بین 10 تا 15 عدد یا RPM نوسان داشته باشه. مثلا دور موتور اگه 750 هستش، نهایتا تا 760 یا 745 میتونه نوسان کنه. اگر نوسان بالا باشه، یعنی از 705 به 630 یا 800 بپره و نوسان کنه، یعنی دور آرام نمیتونه تنظیم بشه. این خودرو ببینید از 702 میره به 670، تقریبا 30. این یک ایراد داره در این خودرو که باید حتما بررسی. خب یه وقتایی هم هست دور موتور بالاتر از حد مجاز هستش. اگر دریچه گاز خودرو سیمی بوده، یا ایراد از خرابی استوپر یا خرابی سنسور دریچه گاز یا هوا کشیدن مانیفولده. اگر دریچه گاز برقی باشه و دور موتور بالاتر از حد مجاز باشه، به خاطر کثیفی دریچه گاز یا تنظیم نبودن دریچه گاز هستش. اما اگر دور موتور پایین‌تر از حد مجاز باشه، در این حالت اگر دریچه گاز سیمی باشه به خاطر خرابی استوپر و اگر دریچه گاز برقی باشه به خاطر کثیفی دریچه گاز هستش. پس پارامتر دور موتور که اینجا مشاهده می‌کنید 736، این توضیحاتی که خدمتتون عرض کردم. اما ولتاژ باتری دومین پارامتری که ما میخوایم بررسی کنیم ولتاژ باتری هست. خب ولتاژ باتری در حالت خاموش باید بین 12 تا 13 باشه. 12 تا 13 بهترین حالت هست و در حالت روشن باید ولتاژ اون 13.5 تا 14.5 باشه. همونطور که می‌بینید ولتاژ خودرو باتری خودرو 13.8 بین 13.5 تا 14.5 هست. و نکته‌ای که باید بدونید اینه که باید در حالت‌های خاموش روشن ولتاژ باتری حدود 1 ولت اختلاف داشته باشه. یعنی اگر الان 13.9 در حالت خاموش، تقریبا بین 12.5 تا 12.9 باشه. می‌دونید که در حالت روشن چون دینام باتری رو شارژ میکنه، ولتاژ باتری افزایش پیدا میکنه. اگر این ولتاژ این شارژ کردن باتری بیش از حد مجاز باشه، مثلا 16 ولت یا 20 ولت باتری شارژ بشه، یعنی دینام اضافه شارژ میکنه و همین باعث عدم دقت عملکرد سیستم سوخت‌رسانی و سیستم‌های الکتریکی میشه. یعنی سنسورها و عملگرهایی که از باتری ولتاژ حمل میکنن به دلیل ولتاژ اضافه دقت خودشون از دست میدن. خب حالا اگر ولتاژ باتری کمتر از حد مجاز بود، مثلا 11 ولت بود، در زمان روشن کردن 11 ولت بود، 3 تا دلیل وجود داره. یا دینام معیوبه و باتری رو شارژ میکنه، یا ممکنه ولتاژ درست باشه، مجاز باشه، ولی در دیاگ به اشتباه نمایش داده بشه که بیشتر به خاطر ضعیف بودن سیمکشی اتفاق میفته. و حالت سوم ممکنه دینام به درستی شارژ کنه اما خود باتری ضعیف هستش و عمر اون تموم شده و با شارژ توسط دینام ولتاژ اون به 11 ولت میرسه.
پارامتر بعدی زمان پاشش سوخت هستش. پارامتر زمان پاشش پارامتر استانداردش 2.5 تا 4 میلی ثانیه هستش که البته این در اکثر خودروها این پارامتر درسته. و اینکه هر چقدر بار موتور بیشتر بشه این عدد بیشتر میشه. مثلا کولر گرفتن یا همچنین با فشار دادن پدال گاز این زمان بیشتر میشه. دقت کنید من پدال گاز رو فشار میدم، پارامتر بیشتر میشه. وقتی پدال گاز هم رها میکنید به یک بار مقداری کم میشه زمان پاشش و دوباره به حالت اولیه برمیگرده. پس پارامتر استاندارد 2.5 تا 4. حالا اگر در حالت دوره آرم مثل همین حالت این پارامتر بالاتر از حد مجاز بود، مثلا 6 میلی ثانیه بود، ایرادات ممکنه یا از اشتباه بودن پارامتر سنسور مپ یا پارامتر سنسور اکسیژن یا پارامتر سنسور دما باشه. ببینید زمان سوخت پاشی یا زمان پاشش از این سنسورها تاثیر میگیره و بیشترین تاثیر رو از این سنسورها داره. مثلا اگر پارامتر سنسور مپ زیاد باشه پاشش سوخت زیاد میشه و بالعکس. و اگر پارامتر سنسور اکسیژن حالت رقیق بودن سوخت رو نشون بده در اون حالت هم زمان پاشش سوخت زیاد میشه و حتی و اگر هم به حالت غلیظ بودن رو نشون بده زمان پاشش سوخت کم میشه. و همچنین اگر دمای آب اشتباه باشه و دمای سردتر رو ارسال کنه به ایسو، دمای سردتر از اون چیزی که موتور هست ایسو ارسال میکنه زمان پاشش سوخت زیاد میشه. پس برای متوجه شدن علت بالا بودن زمان پاشش باید این سنسورها هم بررسی کنیم. حالا اگر زمان پاشش سوخت کمتر از حد مجاز باشه این یعنی فشار سوخت بالا هستش و پمپ بنزین فشار بیشتری از سوخت رو ارسال میکنه یا از قسمت کنیستر بخار بنزین بیشتری وارد مانیتور میشه که باعث میشه زمان پاشش کاهش پیدا کنه. پارامتر بعدی که مشاهده می‌کنید وضعیت قطع پاشش هستش که در صورتی که پاشش قطع باشه میزان قطع و در صورتی که پاشش قطع نباشه وصل نشون میده. پارامتر بعدی دمای آب هستش. خب ببینید دمای آب یا دمای مایع خنک کننده در حالت موتورگرم دمای مایع خنک کننده باید از دمای ترموستات 5 تا 7 درجه بالاتر باشه. اگر با دمای ترموستات یکسان باشه، حالا یا ریمپ اشتباهی صورت گرفته یا هر چی، یا نزدیک به اون باشه فن به صورت یکسره کار میکنه و ممکنه آسیب موتور فن وارد بشه. اگر دمای آب بیش از اندازه باشه یعنی شما احساس میکنید که دمای آب بیش از حد اون چیزی که موتور هستش مشاهده میکنید این یعنی یا عملکرد فنها ضعیفه یا رادیاتور و واتر پمپ و حتی ترموستات یا در کل گردش آب ایراد داره. اگر هم دمای آب پایین نشون میده این یعنی احتمالاً ترموستات باز مونده و در حالت باز جام کرده و آب همیشه گردش داره. نکته‌ای که باید خدمتتون عرض کنم سیم هایی که به سمت سوکت فشنگی آب میره یا همون سنسور دمای آب میره اگر هر کدوم قطع بشن دمایی که اینجا به ما نشون میده در جلوی دمای آب منفی 40 درجه رو نشون میده و اگر اتصال کوتاه داشته باشن اون سیم ها دمای مثبت 215 درجه رو نشون میده. همچنین برای تست این که ببینیم سیم کشی سالمه زمانی که سوکت سنسور دمای آب را بیرون میکشیم باید فن دور تون کار کنه و اگه اینجوری بود یعنی سیم کشی سنسور سالم هستش. پارامتر بعدی که مشاهده میکنید کنترل آلودگی بالا، این یعنی سنسور اکسیژن بالا مربوط به اون هستش. نوشته حلقه بسته این یعنی چی؟ این در واقع وضعیت تنظیم سوخت هستش. در بعضی دستگاه‌ها به عنوان وضعیت تنظیم سوخت نمایش داده میشه. ببینید در حالت درجا مثل الان حلقه بسته هستش یعنی از پارامترهای سنسور اکسیژن بالایی استفاده میشه و روی میزان پاش سوخت تاثیر میذاره. اما در حالت گاز دادن حالت حلقه باز میشه یعنی از پارامتر سنسور اکسیژن برای کنترل میزان پاش سوخت استفاده نمیشه. اما الان گاز میدم ببینید پارامتر حلقه باز میشه. این در این حالت حلقه باز از پارامتر اطلاعات سنسور اکسیژن استفاده نمیشه.
پارامتر بعدی که اینجا می‌بینید ولتاژ سنسور اکسیژن بالایی هست. سنسور اکسیژن بالایی یا سنسور اکسیژن اول یا سنسور اکسیژن قبل از کاتالیز، پارامتر استاندارد اون نوسان بین 1 تا 9 ولت هستش. هر چقدر این نوسان بیشتر باشه، این باعث میشه میزان تطبیق پاشش سوخت و هوای ورودی بالاتر باشه، یعنی سنسور اصطلاحاً قوی‌تر هستش و شرایط خوبی داره. اگر این نوسان کمتر باشه، تطبیق کمتر و یعنی سنسور ضعیفتر هستش. سنسور اکسیژن اول یا بالایی که در دستگاه مشاهده میکنید برای میزان مخلوط سوخت هوا تاثیر داره. اگر در محدوده بالای 500 اوم، 4500 اوم، 500 ولت یا 4500 ولت نوسان کنه، یعنی سوخت غنی هستش، یعنی میزان بنزین بیشتر از هوای ورودی هستش. اگر در محدوده زیر 500 اوم یا 4500 اوم ولت نوسان کنه، یعنی سوختمون رقیق هستش. دقت کنید که این پارامتر بین دقیقاً 1 تا 9 نوسان داره، اما شدت و سرعت این نوسان بسیار پایینی، یعنی سنسور اکسیژنمون خوبه در واقع فرسوده شدن و هرچند که الان جواب میده ولی قدرت و دقت اون بالا نیست. همچنین اگر این پارامتر در یک عددی ثابت باشه، سنسور اکسیژن خرابه و کار نمیکنه. مثلا اگر روی 7 دهم ثابت بمونه، روی 3 دهم ثابت بمونه، یعنی سنسور اکسیژن خرابه و کار نمیکنه. پارامتر بعدی سنسور اکسیژن پایینی یا بعد از کاتالیز هستش. این پارامتر، این سنسور برای اندازه‌گیری و پایش دودهای خروجی از اگزوز کاربرد داره و میزان اکسیژن اون رو اندازه‌گیری میکنه و برای اینکه استاندارد آلایندگی در واقع توسط این خودرو پاس بشه، این سنسور رو گذاشتن استاندارد آلایندگی یورو 4. پارامتر صحیح این سنسور 4500 ولت هستش. حالا با 2 تا 500 ولت در واقع نوسان ریز هستش. در این حالت اگر روی 4500 ولت مثل الان بود، یعنی در این حالت همه هیدروکربن‌های نسوخته اضافی که وارد کاتالیز شدن تبدیل به گازهای غیر سمی شده. اگر این عدد از 4500 ولت بالاتر باشه، یعنی کاتالیز رو به فرسوده شدن داره میره و البته همه این اعداد در حالت دور آرام ستر میکنه و وقتی گاز میدیم این اعداد تغییر میکنن. حالا اگر هر دو پارامتر سنسور اکسیژن اول و دوم، این دو تا پارامتر یکسان بود یا نزدیک به هم نوسان کنن، یعنی کاتالیز عملکردی نداره یا کاتالیز اصلا وجود نداره و در این حالت خطای کاتالیز ثبت میشه. اگر در پارامتر سنسور اکسیژن دوم از لحظه روشن کردن ماشین تا گرم شدن اون هیچ تغییری نکنه، یعنی خود سنسور اکسیژن پایین یا دوم خرابه. ولی اگر با سنسور اکسیژن اولی با هم و یکسان نوسان کنن، یعنی کاتالیز خرابه. خب چند تا پارامتر دیگه هم هست که ممکنه تو برخی از دستگاه دیاگ شما ببینید. یکی گرمکن سنسور اکسیژن هستش که برای بهبود عملکرد سنسور اکسیژن اول یا دوم، هر دو تا سنسور باید در دمای کارکرد و بالا قرار بگیرن این سنسورها، که این گرمکن به همین خاطر به وجود اومده و دمای سنسور رو تا 300 تا 900 درجه سانتیگراد بالا میبره و اگه به هر دلیل سنسور سرد شد، این گرمکن فعال میشه و دمای سنسور رو بالا میبره. در دستگاه دیاگ هم به نام وضعیت سنسور اکسیژن بالایی یا پایینی هم ممکنه نمایش بشه. بریم برای پارامترهای صفحه بعد. خب اگه دقت کنید در همه صفحه ها دو تا از پارامترهای دور موتور و ولتاژ باتری یکسان هستید برای اینکه تطبیق بدید مخصوصا دور موتور را با بقیه پارامتر. خب پارامتر بعدی وضعیت دریچه گاز است. ببینید دریچه گاز 3 حالت داره. وضعیت دریچه گاز: دور آرام، نیمه باز یا باز. ما اگه دقت کنید گاز که میدم ببینید نیمه باز و اگر تا انتها فشار بدن پدال گاز و وضعیت دریچه گاز حالت باز را نشون میده. و بعدی ولتاژ دریچه گاز و زاویه دریچه گاز است. ببینید زاویه دریچه گاز در خودروهایی که دریچه گاز برقی دارن 2 درجه هستش
این زاویه 2 درجه در دهش گاز برقی برای اینکه دور آرام نیاز هست که خودرو روشن بمونه و برای دور آرام این 2 درجه لازم است و ولتاژ اون در دهش گاز برقی 65 صدم ولت هست، در دهش گاز سیمی بیشتره. اما زاویه دهش گاز در این خودرو که دهش گاز سیمی هستش همونطور که می‌بینید صفر هستش و ولتاژ اون هم باید نیم ولت در دور آرام و 4.5 ولت در حالت فشار دادن تا انتهای پدال هستش. اما یک استثنایی که در ECU های مختلف ممکنه این نیم 65 هم یا 69 یا بعضا 7 دهم ولت هم باشه و این ECU 69 صدم ولتاژ درستی هستش که ایرادی هم در سنسور دهچه گاز نداره. اگر زاویه دهچه گاز بالاتر از استاندارد باشه باعث میشه ماشین گاز بخوره، چه در دهچه گاز سیمی و چه در دهچه گاز برقی. و همچنین اگر با فشار دادن پدال گاز زاویه دهچه گاز و ولتاژ اون تغییر نکنه، یعنی سنسور دهچه گاز خرابه و باعث کپ کردن ماشین در حالت شتابگیری میشه. خب پارامتر بعدی فشار مانیفولد یا سنسور مپ هستش. خب که البته در برخی خودرو هم دمای هوایی مانیفولد هم روی سنسور مپ هستش، سنسور تی مپ بهش میگن. خب ببینید استاندارد فشار مانیفولد بین 280 تا 380 میلی بار هستش. هر چقدر این عدد پایینتر و به 280 نزدیکتر باشه یعنی موتور کمپرس بالاتری داره و آببندی رینگ و پیستون ها بهتره و هر چقدر بالاتر بره به سمت 380 و بالاتر از اون بره نشان دهنده استهلاک موتور هستش. اگر پارامتر اون بالا بود، هولوش 500 تا 600 بود، در خودروهایی که نیاز به شیمگیری یا فیلرگیری دارن این دو مورد رو باید بررسی کنید. همچنین تایم نبودن موتور رو هم چک کنید. اشتباه بودن تایم باعث میشه که این فشار مانیفولد بالا بره. در برخی مواقع عیب مکانیکی نیست، یعنی اگر عیب مکانیکی نداریم همه اینا رو چک کردیم، فیلرگیری، شیمگیری، تصمیم تایم چک کردیم، بالا بودن فشار مپ باعث افزایش مصرف سوخت و دود کردن میشه، دود اگزوز، دود سیاه میاد بیرون و کم بودن فشار مپ باعث کپ کردن و خاموش شدن خودرو میشه. همچنین در زمان فشار دادن پدال گاز پارامتر سنسور مپ افزایش پیدا میکنه و به فشار جو نزدیک میشه و بلافاصله بعد از رها کردن اون پارامتر اون به زیر 280 میاد. دمای هوای مانیفولد هم که روی دمای هوای مانیفولد هم در بعضی خودروها جدا هستش، در بعضی خودروها روی سنسور مپ هستش و اندازه دمای هوای مانیفولد هم روی میزان پاشش سوخت تاثیر داره. پارامتر بعدی شیر برقی کنیستر هستش. خب شیر برقی کنیستر همیشه در حالت گرم فعال میشه و باید دقت کنید بعد از مدتی غیر فعال میشه. اگه یک سره فعال بود صدای تیک تیک میده، اگر قطع شد و دوباره بحث شد یعنی شیر برقی سالم و در برخی مواقع در صورت نیازی که ECU میبینه شیر برقی رو فعال میکنه تا بخارات بنزین وارد مانیفولد بشه. بریم برای صفحه بعدی. پارامتر بعدی موتور پله‌ای یا استر موتور هستش که در هر خودرویی این پارامتر متفاوت هستش بسته به نوع ECU برای نگه داشتن دور آرام هستش. در صورت خرابی موتور پله‌ای چیزی که شما در دستگاه دیار می‌بینید ممکنه پرش و نوسان بالایی داشته باشه و البته این خودرو برخلاف استاندارد و رویه درستش استوپر موتور رو یکسره کرده و از استوپر موتور مکانیکی استفاده کرده، به همین خاطر پارامتر اون بسیار بالا هستش و اشتباه هم هستش. اما دقت کنید در موتور پله‌ای استپ‌های اون باید به نحوی باشه که دور آرام نگه داره، پرش استپ به صورت یک باشه نه دو و در صورت خرابی هم موتور گاز میخوره یا خودرو خاموش شده، دستانداز خاموش میشه، پشت چراغ قرمز خاموش میشه یا بعضا در هنگام کولر گرفتن یا چرخش فرمون هم ممکنه خاموش بشه. راجع به استوپر موتور چون حالا این پارامتر درستی اینجا نداد توصیه میکنم که ویدیویی که در مورد استوپر موتور در کانال گذاشتم و لینکش هم بالا میذارم حتما ببینید. پارامتر بعدی آوانس جرقه هستش. خب ببینید در همه خودروها با موتور احتراق داخلی این آوانس جرقه وجود داره، چه کاربرات باشه چه انجکتور.
و هر خودرویی برای روشن شدن نیاز به حداقل 10 درجه آوانس هسته. ببینید علامت اون هم درجه هست، نیاز به حداقل 10 درجه آوانس برای روشن شدن موتور داریم که کم و زیاد کردن اون رو ECU بسته به شرایط موتور کنترل میکنه. بنابراین آوانسی که نمایش داده میشه 10 درجه که برای روشن شدن موتور لازمه و مقداری افزایش و کاهش که توسط ECU کنترل میشه. ECU برای افزایش قدرت آوانس رو زیاد میکنه. ببین 10 یه وقتایی میره روی 13 14. ECU برای افزایش قدرت آوانس رو زیاد میکنه و برای کاهش قدرت آوانس رو کم میکنه که حالا طبق سنسورهایی مثل ضربه، زمان پاشش، ارتعاشات موتور این تصمیم گیری ECU انجام میده و طبق رفتار راننده هم این تصمیم تغییر میکنه. مثلا زمانی که پدال گاز رو فشار میدیم آوانس افزایش پیدا میکنه و زمانی که پدال گاز رو رها میکنیم آوانس کم میشه. ببینید من گاز میدم، نگاه کنید آوانس 36 وقتی که پدال گاز رو رها کنیم میاد پایین. نکته که از اگه سنسور ناز مشکل داشته باشه آوانس جرقه به مشکل میخوره و کمتر از حالت استاندارد میمونه. پارامتر بعدی زمان شارژ کوئل هستش. خب در اکثر خودرو کوئل های ما دوبل هستش، مثلا کوئل 1 و 4 با هم، کوئل 2 و 3 هم با هم. البته در برخی خودروها هم کوئل تکی هستش که همین داستان ها که براشون توضیح میدیم برای این مدل برای اونها هم وجود داره. زمان شارژ کوئل استاندارد و پارامتر استاندارد اون 2 تا 6 میلی ثانیه هستش. این عدد هم قدرت خوبی میده و هم باعث میشه کوئل داغ نکنه و اگر این عدد به 15 تا 20 برسه کوئل منفجر میشه. اگر زمان شارژ کوئل بالاتر باشه یعنی دهانه و گپش هم زیادتر از استاندارد هستش و پلاتینای شمع خورده شده و این فاصله به وجود اومده، یا ممکنه با دلیل ضعیف بودن شمع و وایر باشه و یا خرابی و اتصالات داخل خود کوئل هست. همچنین اگر سیمکشی مثبت و منفی کوئل ضعیف بشه باعث این میشه که زمان شارژ کوئل بالاتر بره. دمای هوای مانیفولد هم که توضیح دادیم. پارامتر بعدی دمای آب هم توضیح دادیم. فن هستش. فن اگه دقت کنید نسبت سیکل فن چرخش فن رو نشون میده، ریل فن ها رو نشون میده، این فعال شدن یا غیر فعال، وضعیت مطلوب، روشن یا خاموش شدن فن و کولر رو در دستگاه میتونید مشاهده کنید با تست عملگر که در ویدیوهای بعدی خدمتتون عرض میکنم. میتونید فن ها رو تست کنید و یک اطلاعات مهمی فن به ما میده. بریم سراغ صفحه بعدی. پارامتر بعدی گشتاور موتور هستش. خب گشتاور موتور یه نکته که بخوام خدمتتون، اگر اینکه می‌بینید بعضی از پارامترها تکرار میشه تو صفحات دیگه، چون طراح کننده دستگاه این رو میدونه که شما زمانی که گشتاور موتور رو می‌خواید بررسی کنید زمان پاشش و دور موتور و ولتاژ باطنی هم باید حتما بررسی کنید یا سرعت خودرو رو. به این خاطر هستش که در واقع گشتاور موتور در کنار برخی پارامترها مشاهده میشه. ببینید گشتاور موتور یا به صورت نیوتن متر یا درصدی نمایش دادیم. مثلا گشتاور موتور تیو5 در دور آرام 10 تا 15 نیوتن متر و در دورهای بالا دورهای حدود 4000 تا 5000 گشتاور اون 150 نیوتن متر هستش. اگر هم به صورت درصد نمایش داده بشه مثلا 17%، شما باید بدونید که این موتور چه نوع موتوری هستش. اگه بخواید بر حسب نیوتن متر بدونید حد اکثر گشتاور تولیدی این موتور چقدر هستش، مثلا این موتور 130 گشتاور تولیدیش هستش، 17% 130 این میشه در واقع گشتاوری که نمایش داده شده. اما پارامتر بعدی پارامتر سرعت خودرو هستش. خب ببینید برای تنظیم دور آرام، میزان پاشش، حالت شتابگیری ECU از اطلاعات سنسور سرعت خودرو استفاده میکنه و اگر سیگنال سنسور سرعت وجود نداشته باشه ممکنه خودرو خاموش بشه، شتاب کم بشه و در حالت شتابگیری خودرو خب کنه. در موتورهای امروزی هم که پارامتر سنسور سرعت از طریق سنسورهای ABS و سنسور سرعت چرخ ECU ارسال میشه و در نهایت دو تا پارامتر دیگه مونده که دنده و مسافت طی شده. دنده حالت خلاص نمایش داده میشه و ECU رو نمایش داده میشه و مسافت طی شده هم که مسافت کلی که خودرو
پیمایش کرده. خب دوستان ممنونم که این ویدیو تا مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. دقت کنید اساس کار بادیاک فهم کلی و دقیقی از موتور خودرو و نحوه کارکرد سنسورها و پارامترها هستش. این ویدیو به خوبی ما یاد داده که چجوری عیب خودرو رو از طریق خواندن پارامترها متوجه بشید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک، کامنت، فراموش نشه. موفق و معید و پیروز باشید.